ز نسل رستم ماری که چاکر نیستیم، ما ز نسل رستم ماری که چاکر نیستیم. بت شکن در هر مکان استیم و کافر نیستیم. تا که ما دارد نمایان چیله در روی جهان، تا که ما دارد نمایان چیله در روی جهان. ساقه ایم و ریشه ایم و نسل پرپر نیستیم. قهرمان استیم و مثل قهرمان سر می دهیم. قهرمان هستیم و مثل قهرمان سر می دهیم. صادقانه جان نثار استیم و نوکر نیستیم. خون ما را پرسش فرمای از ضحاک پیر. خون ما را پرسش فرمای از ضحاک پیر. زاده انسانم آخر نطفه خر نیستم. عسکر است نام من و کارم دفاع سرزمین. عسکر است نام من و کارم دفاع سرزمین. عاشق این خطه‌ام، عاشق این خطه‌ام، دنبالک زر نیستم. بر سر لوح مزارم حق نما اسم شهید. بر سر لوح مزارم حق نما اسم شهید. خیر مسکینم مگر بی یار و یاور نیستم. خوب میدانم که در دنیا حبیبت ضایع شد. خوب میدانم که در دنیا عساکر ضایع شد. لیک بی اجر و ثمر در نزد داور نیستم. عرض سلام و احترام دارم خدمت تمام عزیزای دلی که مرا بیننده هستند و یک سلام خاص خدمت همه ملت رنج دیده افغانستان دارم، به خصوص مردم ولایت بلخ. در غم همه شما شریک هستم. هر برادر ما که از کنر بودن، از قندوز بودن، از خوست بودن، از فاریاب و جوزجان و سمنگان و هر ولایتی که بودن، کلش مثل برادر من بود. در غمتان شریک هستم. تسلیت عرض میکنم به خانواده های شهدا و با بازماندگان شهدا صبر جمیل میخواهم و از خداوند خواهان هستم که دشمن میهنم را، خصوصا دشمن بلخم را خار و زبون بگرداند و در حفظ و در امان خداوند تبارک و تعالی یکی یکی شما باشید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.